بایستی به آینده امیدوار بود، حتی در سخت‌ترین شرایط. بایستی به افق‌های تابناک چشم داشت. بله، بایستی کمی صبر انقلابی آموخت. آینده به روشنی در پیشه. انقلابی واقعی کسی است که وقتی آسمان رو پوششی از ابرهای تیره و تار فرا گرفته باشه، باز هم تابش خورشید رو از یاد نبره که بی تردید خواهد تابید. اون که مسلمه فقط ضد تکامل ها، فقط ضد حق ها و کافرها هستند که بایستی ناامید باشند. فقط برای اونها هست که در آینده جایی نیست. یعنی رنج ها، دربدری ها، مبارزات، خون ها، شکنجه ها، محبس ها، همه اینها سرانجام در پس عمل کرده درست و صادقانه به نتیجه می‌نشینند. صحبت از کل جریان هست که همیشه تصاعدی است و همیشه رو به بالا. شتاب، پیروزی، منطق تکامل. تبیین جهان، قسمت 20. دومین قاعده تکامل، شتاب یا حرکت روزافزون جریان تکامل. بخش اول، تعریف و بررسی شتاب در مراحل مختلف تکامل، نظری به قرآن، تسبیح یا حرکت تکاملی شتابان، امید به آینده و افقهای تابناک. یک ملاحظه پیش از ادامه بحث. خواهر یا برادری پرسیده بودند که چرا ما از کتاب‌های مثلا ماتریالیستی عنوان زمینه بحث استفاده می‌کنیم. در جواب گفتم که اولا ما نقطه نظرهای علمی رو، حالا دانشمندش هر اعتقاد فلسفی داره، در این کتاب‌ها تعقیب می‌کنیم و ثانیاً فکر می‌کنیم که از قضا استفاده از این کتاب‌های ماتریالیستی نقطه قوت، نه نقطه ضعف، برای اینکه میفهمیم که اونها هم چی میگن و این نقطه قوته که ما گوش‌های شنوایی داشته باشیم در مقابل عقاید و نظریات مختلف کمک خواهد کرد تا نظرات خودمون هرچقدر محکمتر و استوارتر باشه. همینطور سوال کرده بودن که در بررسی تاریخچه تکامل چیزهایی رو که هنوز از نظر علمی فرضیه هستند بهش تکیه و استناد کردیم. بله، این کاملا درسته، در خیلی از جاها هنوز فرضیه است، اما کل روالی که ما بهش استناد کردیم این از پشتوانه کافی علمی برخوردار هست. دومین قاعده تکامل، شتاب، تعریف و بررسی شتاب در مراحل مختلف تکامل. خب، قاعده دوم، شتاب. اول تعریف.
گفتیم که جریان تکامل در مسیر خودش از مراحل مختلفی عبور کرده. این عبوری با سرعت ثابت و یک دست نیست، با افزایش سرعت یا شتاب همراه. یعنی هرچه پیش میریم سریعتر میریم، یا به عبارتی مدت زمان هر مرحله بعدی از مدت زمان مرحله قبلی بسیار بسیار کوتاه‌تره. خلاصه همزمان با گذار از مراحل مختلف و پیچیده‌تر شدن تدریجی اشکال، سرعت تحولات هم به نحو بارزی افزایش پیدا می‌کند. چند لحظه پیش جمله‌ای رو از پروفسور اوپارین خوندم، به خاطر اهمیتش اجازه بدین دوباره بخونم. هنگامی که شکل جدیدی از سازمانبندی و حرکت ماده در جریان تکامل پدید می آید، آهنگ سرعت تکامل به تندی افزونتر می شود. گویی فشاری تازه و نیرومند بدان وارد می شود. این افزایش سرعت در خاطر تجسم میکنه حرکت روی یک سطح شیبدار رو که هرچی شیب میاد پایین سرعت ازدیاد پیدا میکنه. به عنوان مثال تکامل مواد عالی که واسط هستند بین جمادات و دنیای حیاتی، تکامل این مواد به چند هزار میلیون سال احتیاج داشت، در حالی که وقتی به جهان حیاتی قدم گذاشتیم تکامل با سرعت خیلی زیادتری حرکت کرد. باز هم به قول اوپارین، هنگامی که برگ‌های این کتاب را، کتاب تکامل، برگ به برگ ورق می‌زنیم و درباره حوادث مهمی که داستان تکامل دنیای عالی را در طول 500 میلیون سال اخیر تشکیل می‌دهد مطالعه زمانی به عمل می‌آوریم، فوراً به افزایش مداوم سرعت این تکامل پی می‌بریم. سرعت متزاید تکامل حیات در دوره مذکور موجب تنوع شگفت‌انگیز گیاهان و جانوران عالی تکامل یافته دنیای پیرامون ما شده است. ملاحظه می‌کنیم در هر مرحله سرعت زیادتر میشه. اگر در یک مرحله فرضاً 1000 میلیون سال احتیاج هست، مرحله بعدی خیلی کمتر از این وقت میگیره، تا وقتی که میرسیم به دنیای انسانی و جامعه که شتاب دیگه سرسام آوره. بعضی وقتا دم‌افزونه در معیارهای گاه شناسی تکامل. هنگامی که حیات پدید آمد، تکامل با سرعت بسیار بیشتری ادامه یافت. تغییرات اساسی در جریان تکامل تدریجی حیات در عرض صدها یا ده‌ها میلیون سال رخ داد. ظهور و تکامل انسان روی هم رفته 1 میلیون سال طول کشید. اکنون تجدید نظام‌های اجتماعی طی چند هزار سال یا چند سده رخ می‌دهد و در دوران کنونی می‌توانیم مشاهده کنیم که رویدادها و پیشامدهای بزرگ در زندگی انسان حتی در عرض دوره‌های 10 ساله روی دادند.
کافیست برگردیم مثلا به چهره جهان در 10 سال پیش نگاهی بندازیم و مقایسه بکنیم با الان. طبیعی است که وقتی صحبت از جهان میکنیم یعنی جهان اجتماعی. به نظر میرسه که حالا در عصری که ما زندگی میکنیم سرعت اونقدر زیاده که یک تحول هنوز تموم نشده تحول بعدی متولد میشه. نگاه کنیم به عنوان مثال از اوایل قرن حاضر که توش هستیم، قرن 20 میلادی. نگاهی به تابلوی نخستین سالهای سده 20 میلادی نسبت به امروز تصویری به کلی متفاوت از نظم سیاسی اجتماعی را نشان می‌دهد. گویا طی دهه‌ها رنگ‌های پردازش شده در این تابلو بارها در هم تنیده شده اشکال متفاوتی را کشیدند. در سالهای آغازین سده 20 میلادی استعمار انگلیس حدود نیمی از جهان را زیر سلطه خود داشت. از این رو یکی از افتخارات این امپراتوری جنایت و چپاول این بود که آفتاب هیچگاه در امپراتوری ملکه غروب نمی کند، چرا که هرگاه در بخشی از سرزمین‌های زیر سلطه انگلیس خورشید غروب می کرد، در آن سوی زمین در بخش دیگر از سرزمین‌های این امپراتوری خورشید در حال طلوع بود. از طرف دیگر سلطنت تزارها در روسیه چنان شکوه و جلالی را بر ستونهای فقر و حرمان مردم این کشور بنا نهاده بود که گویا سلطنتشان عمری ابدی دارد. امپراتوری عثمانی نیز پس از گذشت 500 سال از برپایی خود مست از جاودانگی قلم فرمانروایی‌اش بر دفتر بخش‌های گسترده‌ای از خاورمیانه، اروپا و سرزمین‌های دیگر می‌دوید. مردم چین و هند کمرشان در زیر ستم استعمار شکسته بود. به نوشته جواهر لعل نهرو 10 میلیون مرد و زن و کودک از گرسنگی مردند، اما عمال انگلیس حتی از نعش آنها هم پول بیرون می‌کشیدند تا بتوانند به ثروتمندان انگلیسی سودهای بیشتری برسانند. پرتغال، بلژیک و هلند کنگالهای استعماری خود را تا دوردست‌ترین نقاط قاره سیاه آفریقا فرو برده و خون مردم آن قاره را می‌مکیدند. اما تابلوی نقاشی تکامل اجتماعی گویا برای دگرگون کردن رنگ‌ها شتابی شگفت دارد. طی یک سده سلطنت تزارها به گور سپرده شد، کمر استعمار پیر انگلیس شکست و گدازه‌های انقلاب و استقلال خواهی در مستعمرات آن شعله ور شد. بسیاری از کشورهای مستعمره یوغ بندگی را از گردن باز کردند. انقلاب چین نظام کهن و وابسته را سرنگون کرد. سقوط امپراتوری پرتغال زنجیره‌ای از انقلاب‌ها را در آفریقا پدید آورد. موزامبیک، آنگولا، نامیبیا، زیمبابوه و کشورهای دیگر این قاره. انقلاب در پی انقلاب، دگرگونی در پی دگرگونی. انقلاب‌های کوبا، الجزایر، خلق‌های در خروش آمریکای لاتین و ویتنام به نتیجه رسید. و ایران، سرزمینی که حاکمان مستبد در آن خبر از جاودانگی سلطنت خون و جنایت می‌دادند، آنجا که ابرقدرت به دیکتاتور نشان جزیره‌ای با ثبات داده بود. اما انقلاب، این دگرگون کننده همه چیز، تخت و نشان نظام ستمشاهی را برچید و آن را نیست و نابود کرد. از طرفی انقلاب‌های مختلف با تأثیر متقابل بر روی هم به یکدیگر شتاب و سرعتی دمافزون می‌دادند.
برای نمونه مردم ویتنام و سازمان پیشتازشان در برابر فرانسه و سپس آمریکا ایستادند و پس از پرداخت بهای سنگین توانستند پیروز شوند. پیروزی ویتنام آمریکا را بران داشت تا برای حفظ منافع آینده خود در سیاست خارجیش تغییرات گسترده‌ای به وجود آورد. با روی کار آمدن جیمی کارتر به عنوان رئیس جمهور آمریکا، سیاست جدید جامه عمل پوشید. محتوای این سیاست این بود که برای جلوگیری از فوران انقلاب در کشورهای دیکتاتوری وابسته به آمریکا مقداری از فشار و سرکوب را کم کنند. این سیاست در ایران به صورت کم شدن شلاق و شکنجه در زندانها و رقیق شدن میزان سرکوب در جامعه پدیدار شد. طلسم اختناق شاه شکست. اما همین شکسته شدن طلسم اختناق باعث شد تا فشارهای سالیان دیکتاتوری به صورت انفجار و انقلاب پدیدار شده دودمان نظام سلطنتی را از ریشه بسوزاند. بدینسان انقلاب ویتنام زمینه پدیدار شدن انقلاب ضد سلطنتی ایران را فراهم کرد. این چنین است که در مقایسه با دورانهای چند میلیارد و چند میلیون ساله مراحل پیشین تکامل، اکنون شاهد تغییرات دمافزون تکاملی هستیم. ما امروز در عصر کبیر انقلابات هستیم. دیگر بیش از این نمیتوان خلقها را در زنجیر نگاه داشت. نبرد سهمگین و طولانی است، اما آنچه مشخص است کنده شدن گور نظامهای استبدادی و استثماری و شکوفایی آزادی خواهی است. دورانی که روشن می شود در برابر اراده خلقها هیچ نظام ستمگری نمی تواند حتی با پیچیده ترین تجهیزات سر پا بماند و بیشک سرنگونی بر دفتر سرنوشت آن نگاشته شده است. مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء كمثل العنکبوت اتخذت بیتا و ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت لو كانوا یعلمون. مثل کسانی که غیر از خدا را اولیای خود برگزیدند مانند عنکبوت است که خانه‌ای برای خود بنا کرده، در حالی که سست ترین خانه ها خانه عنکبوت است اگر می دانستند. وقتی برمیگردیم و به سرعت مراحل تکاملی نگاه میکنیم و به این شتاب، چون سطح شیبدار رو مثال زدم، گویا مثل سنگی است که دیدین از آسمون میفته. هر چقدر به مرکز ثقل یا اون مرکز جاذبش، فرض کنید کره زمین سنگی از آسمون میفته، نزدیکتر میشه با سرعت زیادتر شتاب. ولی نه، مثال خوب نیست، چون سطح شیبدار یا سنگ در حال سقوط رو به پایینه. جریان تکامل رو به بالا سرعتش افزایش پیدا میکنه. تحول بعد از تحول. حتی نگاه کنیم به وضعیت جامعه خودمون توی همین یک سال. خلاصه کنیم، شتاب تکامل از هر دونده تیزپایی پیشی میگیره و هر نیروی ضد تکاملی طغیانگر رو زیر پا میگذاره. کدام نیروی تخریبی و طغیانگر هست که در مقابل تکامل بتونه گردن فرازی کنه؟ اینجا اون جایی است که پوزه همه گردن فرازها به خاک مالیده میشه. اونقدر که هرچی پیش میره حرکت شکوفاتر میشه.
سنگی رو مثال زدیم که وقتی به مرکز جاذبش نزدیک میشه. مثال خشنی بود. شاید بهتر باشه عاشقی رو در نظر بیاریم که گویا به سمت معشوقی در حرکته، که هرچی فاصله کمتر میشه یا هرچی بیشتر نزدیک میشه التهابش دوچندان میشه. ولی داستان تکامل واقعیته و نه افسانه رمانتیک. چرا که بسیاری از عشقهای معمول آنتروپیک هستند، زوال پذیرند، کهنه میشند. حتی رمانتیک ترین نوع اونها. ولی مال تکامل اینطور نیست. کهنگی ناپذیره. چطور؟ شاید بشه تشبیه کرد. میگن در روز عاشورا وقتی که امام حسین نبرد میکرد، هرچه شهید میداد ملتهبتر میشد. به جای اینکه غباری بر صورتش بشینه یا افسوسی و یا آهی، درست به عکس، ملتهبتر و فروزانتر میشد. کدومی که از این دوتا از هم یاد گرفتند؟ امام حسین است تکامل. اینجاست که آشنا میشیم با شگفت‌انگیزترین مظهر ضد آنتروپیک، ضد پیری تکامل. همه چیز مطابق قاعده کهولت رو به افتند، رو به زوالند. معلوم نیست این تکامل از کجا سوخت میگیره که نه تنها افت نداره، بلکه در هر گام به قول اون دانشمند فشار تازه‌ای هم بهش وارد میشه. راستی این مسئله رو چطور بایستی تفصیل کرد؟ فعلا نمیدونیم. فقط بگذارین نظری به قرآن بندازیم. صحبت هست از تسبیح یا حرکت تکاملی شتابان. از نظر قرآن همه چیز در حال تسبیحه. همه پدیده ها، آسمان ها و زمین در حرکتی شتابدار به سمت غایت تکامل که از نظر قرآن خداست روان هستند. این لغت تسبیح خیلی در قرآن به کار رفته. اجازه بدین معناش رو از قول پدر طالقانی بخونم. پدر در صفحه دوم جلد 4 تفسیرش کلمه سبحه رو که ماده تسبیح هست اینطور معنی کرده: تنزیه خداوند از نقص و بدی و بدخواهی، تقدیس او به عظمت. از صباحت، به شتاب روان و دور شدن، شناوری در آب و در هوا، در زندگی پیش رفتن، آرام گرفتن، سخن بسیار گفتن. از معنای لغوی تسبیح و انطباق با مفهوم مشترک آن می توان حقیقت عام و ساری تسبیح را در همه موجودات آنچنان که در این آیات آمده فهمید. تسبیح از سبح مصدر مجرد برآمده که معنای لغوی و متناسب آن به شتاب دور شدن و شنا نمودن و آسان و روان رفتن و برای کاری دست و پا زدن است. پدیده‌های هستی با همه اختلافاتی که در صورتها و کمالات و مراتب و حدود دارند، در همین معنای لغوی و مفهوم هیئت تسبیح مشترکند. همه آسان و پیوسته و کوشا و منظم،
حرکات شناوری دارند. این حرکات و کوشش‌ها از درون ذات و هسته اصلی و هستی آنها انگیخته می‌گردد و سر بر می‌آورد. نمودار آن حرکت ذاتی حرکات کمی و کیفی و زمانی و مکانی میباشد و نظامات و قوانین حاکم و حکیمانه این حرکات را تنظیم و تحکیم می نمایند. قدرت نیروی ذاتی مبدأ این گونه حرکات و قوانین حکیمانه و ناظم سلسله حرکات می باشد و از حرکات ذاتیه متسلسل رشته زنجیری امواج تسبیح صورت می بندد و آهنگهای موزون آن پدید می آید. همین رشته زنجیری امواج است که دانه ریز و بسیار ریز و درشت و بسیار درشت کائنات را به صورت منظم واحدی به هم پیوسته و هماهنگ می دارد و قدرت و اراده حکیمانه ای را می نمایاند که همه از او و به سوی او می باشند. صورتهای متنوع و متکامل و پیوسته موجودات پدیده ای از زنجیر حرکات تسبیحی است که ذات و کمال مطلق الله را در ظرف و رشته محدود خود ابراز می دارند. سبح لله ما فی السماوات والارض. خب این سنت دیرین آفرینش هست، قانونمندی خدشه‌ناپذیر جریان تکامل هست که بر تمام جهان حاکمه. معناش اینه که علی‌رغم تغییرات ابتدایی آرام آرام، علی‌رغم اون که تکامل برای هر تولد جدید مدت‌ها وقت صرف میکنه، علی‌رغم این که ظاهربینان معمولاً تحولات و حرکات آشکار رو به حساب میارند و روش حساب میکنند، رشد و تکامل دوران کمون و مخفی داره، دور از چشم حسگراها و تجربه گراها، در فضای پرپیچ و خم، در لابلای اون چیزهایی که اصطلاحاً بهش میگن لابیرنت. بگذارین ما بگیم رحم طبیعت، فرد یا جامعه، که بر حسب قوانین ویژه‌اش با متانت و حتمیتی انکارناپذیر ادامه و استمرار پیدا میکنه. اون وقت در یک سرامت و اجل معین، عمدتاً با جهش، تغییری که تا به حال مخفیانه مقدماتش آماده میشد پرده از رخ بر میداره و وارد مرحله دیگه میشه. خیلی وقتها اینطور هست که مرحله جنینی، اون مرحله‌ای که به تولد جدیدی منتهی میشه، عمدتاً دور از چشم صورت میگیره. کوه یخی رو در نظر بگیریم که قسمت اعظمش در زیر آب هست و اونهایی که فقط با چشمشون میخوان حقایق رو درک کنند فقط بخش ناچیزی از اون رو میبینند و به حساب میارند. ولی به هر حال اگر افراد عجول هم کمی صبر بکنند، درس انتظار انقلابی رو از طبیعت فرا بگیرند، قاعدتاً بیش از پیش بر امیدشون افزوده خواهد شد. چرا که با افزایش تحولات در سرعت‌های بیشتر زمانهایی خواهد رسید که در معیارهای ما بهار خواهد شد و گیاهان به گل خواهند نشست. این همون مراحل کمی است که وقتی طی شد نوبت مراحل کیفی میرسه. به قول قرآن کلمتن طیبتن که شجرت طیبه، کلمه طیب و پاک مثل یک درخت پاکیزه است، اصلها ثابت و فرعها فی السما. اصل و ریشش ثابت هستند،
شاخ و برگ و اینهاشم در آسمان، در سرامتهای خودش میوهاش رو خواهد داد، محصولاتش رو خواهد داد. این منطق بالندگی است. امید به آینده و افقهای تابناک. به این دلیلی که بایستی به آینده امیدوار بود، حتی در سخت‌ترین شرایط. بایستی به افقهای تابناک چشم داشت. درسته که جریانات تکاملی ابتدا کند پیش میرند، ولی هیچ جایی برای ترس و تردید نیست، چرا که زمانی خواهد رسید که ثمره جریان و میوه‌هاش برسند و اون وقت خودشون رو شتابان نمودار خواهند کرد. بله، بایستی کمی صبر انقلابی آموخت. آینده به روشنی در پیش. به همین دلیل انقلابی واقعی کسی است که وقتی آسمان رو پوششی از ابرهای تیره و تار فرا گرفته باشه، باز هم تابش خورشید رو از یاد نبره که بی تردید خواهد تابید. این مطلب رو پیوسته باید در تمام تحولات و در تمام مسائل فردی و اجتماعی و تشکیلاتی مد نظر داشت. به قول قرآن: لا تأیسوا من روح الله انه لا یأیس من روح الله الا القوم الکافرون. از روح خدا ناامید نشید. از روح خدا جز قوم کافر و حق پوش ناامید نخواهند شد. روح خدا چیه؟ روح خدا چی هست که ناامیدی بر نمیداره؟ همیشه فرخندگی و خجستگی رو در پیش خواهد داشت. آیا اشاره به همین جوهر و مضمون تحولاتی است که صحبتش رو کردیم؟ شاید. اون که مسلمه فقط ضد تکامل ها، فقط ضد حق ها و کافرها هستند که بایستی ناامید باشند. فقط برای اونها هست که در آینده جایی نیست، برای مابقی هست و حتما هم هست. یعنی رنج ها، دربدری ها، مبارزات، خون ها، شکنجه ها، محبس ها، همه اینها سرانجام در پس عمل کرده درست و صادقانه به نتیجه می کشند. در نظر بگیرید همه توطئه ها و حیله‌گری هایی که نهایتاً به تدریج یک سازمان و یک تشکیلات انقلابی رو رشد میدند اگر باش درست برخورد بکنه، و اون وقت این در اوج خودش با استقبال توده‌ای مواجه خواهد شد، با استقبال خلقش. اون وقت تکامل شتاب جدیدی میگیره. اینجا اون هسته مخفی یا تشکیلات کوچک از چند ده نفر یا چند صد نفر گسترش پیدا میکنه. بعد همه خلق بهش توان و کمک میدن. شتاب، پیروزی، منطق تکامل. به عکس، اگر سرعت رشد ما چه در جریان سازندگی های فردی و چه در جریان تکامل اجتماعی با آهنگ متناسب افزایش پیدا نکنه، از زمان عقب خواهیم افتاد. بنابراین بایستی هر چه زودتر در هر کجا که هستیم ضمناً به بررسی اشکالات کارمون هم بپردازیم و علل اونها رو بیرون بیاریم تا شتاب تکامل ما رو زیر نگیره. اگر ما شتاب رو مد نظر داشته باشیم، از هر گونه عقب افتادگی به دور خواهیم موند. یعنی تنها پدیده هایی میتونن پا به پای تکامل حرکت بکنند که از دینامیزم و پویایی و تحرک و شتاب کافی برخوردار باشند. پس مبادا از جریان تکامل عقب بمونیم. این یعنی خروج و پرت افتادن
از مدار حق و تکامل. به همین دلیل هر نوع لنگی و کندی در کار و هر نوع جدی نگرفتنشم در صورت عدم جبران ما را از گردونه تکامل خارج خواهد کرد. در تحلیل ها و در پیش بینی های آینده‌مون هم بایستی به این مطلب توجه کنیم. در ارزیابی مسائل آینده و تحولات آینده توجه به قانون شتاب امری ضروری. یعنی بایستی شتاب تحولات رو در محاسبات خودمون داخل بکنیم. یعنی میشه پیش بینی کرد بر این اساس که در 20 سال دیگه وضعیت جهان با چه شتابی از وضعیت امروز بلا شک متفاوت است. صحبت از نوسانات مقطعی نکنیم. صحبت از این نکنیم که هر طفلی در جریان بلوغ خودش افت و خیز داره، بلند میشه و زمین میخوره. صحبت از کل جریان هست که همیشه تصاعدی است و همیشه رو به بالا. این شتاب از کجا میاد؟ این سوال رو فعلا بگذاریم. بپردازیم به عوامل شتاب دهنده یا عوامل تسریع کننده تکامل و مکانیزم هاش تا اونجایی که علم امروز برملا کرده.